سلام دوستان، وقتتون بخیر. با یه مینی دوره خیلی کوتاه در خدمتتون هستم که به صورت وایسه و نکاتی که بهتون میگم به خاطر پیام‌های زیادی بود که دریافت کردم، هرچند که اگر این پیام‌ها رو نمیدادین باز هم من این وایس ها و مینی دوره رو براتون آماده میکردم، چون تجربیات خودمه و تجربیات اکثر تریدرها در سطح دنیا، چیزایی که تجربه کردیم و میدونم که این مشکلات بر میخورید. برای خیلیاتون حتی ممکن تا الان پیش اومده باشه و باید بدونید چجوری حلش کنید. من به عنوان یک مدرس موظفم که تجربیاتم بهتون انتقال بدم، چیزایی که به دردتون میخوره تا جلوی ضرر شما رو بگیره در وهله اول و بعد باعث پیشرفت و سوددهیتون بشه. اینا رو من باید به شما بگم. انتظاری که دارم اینه که شما افرادی هستید که دور مقدماتی رو چه پیش خودم چه افراد دیگه گذروندید. تازه کار نیستید، وارد مرحله جدیدی شدید که پیشرفته تره و میخواید که نتیجه لازم رو بگیرید. پس این محتوا برای شما با توجه به دانایی و آگاهی که نسبت به بازار دارید آماده شده. اگر یه سرچی کنید داخل اینترنت و پیگیر باشید، مصاحبه تریدرهای بزرگ در سطح دنیا رو ببینید، حتی تو کامیونیتی ایرانی رو ببینید که البته قابل مقایسه نیستن با چیزایی که ما در سطح دنیا داریم. یه جمله مشترک بین همه تریدرها بلا استثنا وجود داره، شاید هم شنیده باشید. همه به این معتقد هستن که ترید یعنی روانشناسی. همه این مسائل از ذهن میاد و به خاطر همینه که بین میلیون ها آدمی که داخل بازار فعالیت دارن ما تصمیمات متفاوتی میبینیم داخل بازار، در صورتی که همه ما یه چارت، یه کندل، یه تایم فریم، یه دونه کوین، یه دونه پلتفرم رو داریم میبینیم و داریم روش کار میکنیم. ما آدما طبیعتا شخصیت‌های متفاوتی داریم و هر شخصیتی طرز فکر متفاوتی داره. ما نمیتونیم خودمون رو حتی با خواهر، برادر یا پدر مادر خودمون که از یک خون هستیم، از یک ژنتیک هستیم، بخوایم مقایسه کنیم. تایپ‌های مختلفی هستیم و سوال اصلی اینجاست، وقتی هر آدمی یه شخصیتی داره، یه رفتاری داره، ما چطوری میتونیم اینو مدیریتش کنیم و به یک نقطه‌ای برسونیم که همه بتونن نتیجه بگیرن؟ آیا با این وضعیت که ما شخصیت‌های متفاوتی داریم اصلا میتونیم به یک جایی برسیم که همه از یک فرمول ثابتی استفاده کنن و به سوددهی در بازار برسن؟ اصلا این مسئله شدنیه؟ داخل این مینی دوره میخوام اینو بهش بپردازم، اینو بهتون توضیح بدم که ما باید چی کار کنیم، چجوری پیش بریم تا به اون نقطه برسیم. با هر شخصیتی که هستیم، با هر تایپ رفتاری که هستیم، هر نژادی، کشوری، لوکیشنی که هستیم، چجوری میتونیم به اون موفقیت برسیم. مدرک تحصیلی شما، شغل شما، سن، خانواده، محل سکونت، فرهنگ و عقیده خانوادگی، لایف استایلتون، تغذیه‌تون، امید به زندگی که دارید، هدفمندی، عملگرایی، احساسات، اون جنبه و ظرفیت و تحملی که دارید، نقطه جوشتون، بهترین و بدترین اتفاقات زندگیتون، خیانت دیدید، پاداش و مجازات هایی که داشتید، تنبل هستید، عقده‌ای هستید، آیا تو رفاه بودید، آیا عشق و حالا تجربه کردید یا نه، وضعیت جسمانی و سلامتتون. شما خودتون رو نگاه نکنید که مثلا هیچ مشکلی ندارید. ممکنه شخصی داخل این کانال باشه، شخصی باشه که مشکل معلولیت داشته باشه، از ناحیه دست، چشم، گوش، پا، هر چیزی. اینا همش تأثیر داره داخل روند تریدر شدن و روند موفقیت شما. همه اینا براتون ممکنه مشکل ساز باشه یا امتیاز باشه. ممکنه چیزی که شما فکر میکنید براتون نکته منفیه همون نکته مثبت باشه و برعکس.
اونی که فکر میکنید خیلی خوبه همون نقطه ضعف اصلی شما باشه و ایناست که شما رو به یک تریدر بازنده یا تریدر موفق میرسونه، نزدیک میکنه. ما اینجا هستیم که باخت ندیم. این دوره رو شما میبینید که یاد بگیرید باخت ندید، بیایید جز اون درصد برنده بازی. قوانین بازی رو باید اول باهاش آشنا بشید، بعد یاد بگیرید چجوری بازی کنید تا بتونید برنده بازی بشید. و برای اینکه بخواید برنده این بازی باشید باید به من اعتماد کامل داشته باشید. این دوره رو تا آخر با من بیاید تا بتونید اون نتیجه لازم رو بگیرید. اصلا تریدر کیه؟ تریدر که میگیم و اومدیم تریدر بشیم، اصلا تریدر کیه؟ اونیه که لامبورگینی داره و 4 تا براداف این ورش و 4 تا شیشه مشروب و از اینجور داستانا که داخل سوشال مدیا میبینید، چه کامیونیتی ایرانی چه خارجی. تریدر یعنی خونه زندگی مولتی میلیاردی و ساعت چند صد هزار دلاری. تریدر یعنی صبح تا شب پای چارت بودن. تریدر یعنی از صفر به میلیارد رسیدن. تریدر واقعا این داستانو داره که از فقر نجات پیدا کنه و ثروتمند بشه. ترید یعنی سود 200-300% در ماه، چند هزار درصدی در ماه. داستانو اشتباه براتون تعریف کردن، خیلی اشتباه تعریف کردن و بیشتر جنبه بیزینسی و شو رو دیدین شما. نمیخوام همه چیزو ببرم زیر سوالا، خیلی با دقت به صحبتام گوش بده تا برسیم به اون چیزی که میخوایم. تریدر شخصیه که با توجه به مهارت‌ها و تجربه‌ای که داره، هر عددی که موجودی حسابش باشه، چه کم چه زیاد، باید بتونه به صورت ماهیانه و سالیانه رشد بده. شاید هر ماه رشد داشته باشه، شاید هم بعضی از ماها سر به سر باشه یا حتی ضرر باشه. این حقیقت تریده. میتونید هر ماه سود بگیرید. خیلی ها بودن که 12 ماه سال و همشو تو سود بودن، اما اگر 1-2 ماه 3 ماه هم سود نگرفتید، باز هم طبیعیه و جزئی از بازاره، چیز اشتباهی نیست. پس تریدر وظیفش و شغلش رشد حسابه. حالا حساب شما ممکنه $100 باشه، ممکنه $100,000 باشه، $1,000 باشه، $1,000,000 باشه، متفاوته. ولی در اصل شغل همه ماها یکیه، فقط اعدادی که داریم باش کار میکنیم متفاوته، کوچیک و بزرگه. رشد حساب و دارایی یک حد اقل و میانگینی داره و برای هر شخص متفاوته، اما ته نداره. این یه شغلیه که واقعا ته نداره. هر چقدر داخلش پیشرفت کنی باز هم شانس پیشرفت بیشتر رو داری. مثلا شغل کارمندی، یا حالا نمیخوام هیچ صنفی رو اسم ببرم که مثلا بگیم N میلیون تومن N دلار درآمدش، این شکلی نیست. قابلیت اینو داره بزرگتر هم بشه. ما هر چقدر تجربه و مهارتمون داخل ترید بره بالاتر، افزایش داشته باشه، سودهای بیشتری میتونیم بگیریم، با اعداد بزرگتری میتونیم کار کنیم. شخصی که تمرکزش روی سود مستمر 3% تا 5% در ماه بوده، میتونه بیاد اعداد بالاترم ببینه، میتونه بیاد برای 10% و 20% تلاش کنه. شخصی که داشته 20% رو میگرفته میتونه بیاد برای 30% و 40% کار کنه و پله پله خودش رو رشد بده. حالا شاید براتون سوال بشه، بگید خب مثل سیگنال پس چی شد؟ اون همه زندگی لاکچری و ماشین و این همه آدمای خفن همشون شو هستن، دروغن، همه بدن، تو خوبی، تو داری درست میگی؟ نه عزیزم، هیچ کدوم اینا الکی نیست. بس فقط بحث سرمایه است که به شما نمیگن. افراد آماتور که اصلا نمیدونن و فقط اونا رو میبینن. افرادی هم که اومدن توی این شغل
میبینن ولی نمیتونن حقیقت رو ببینن و باور کنن. اینقدر تحت فشار هستن، اینقدر تبلیغات تو چشمشون هست که اون حقیقت ها رو دیگه نمیتونن ببینن. میدونن طرف داره دروغ میگه، میدونن طرف تریدر نیستا، اما ته دلشون میگن که خب این که دیگه ماشینه رو گرفت، این که دیگه خونه رو گرفت، این که ساعته رو گرفت، پس تونسته، پس نه، این چیزی که میگه درسته. اینقدر این فشار روانی زیاد میشه که یک جایی شما دیگه اون تمرکز فکریه رو ندارید و اون چیز اشتباه رو میپذیرید. من میگم بحث سرمایه است. شما نمیتونید از حساب $100 یا $1000 انتظار اون تارگت ها رو داشته باشید. بیشتر مخاطب های من، چه داخل اینستاگرام چه داخل این کانال، افرادی هستن که دنبال این از زندگیشون رو تغییر بدن. کسی میگه من میخوام زندگیمو تغییر بدم، منظورش این نیست که مثلا یه بنز و یه پورش داره میخواد اینا رو بده بره یه لامبورگینی بگیره. اکثرا درگیر کارمندی و شغل آزاد و کرایه خونه و اینجور داستانا هستن و میگن از این وضعیت خارج بشیم. دقت داشته باشین که تفاوت شما با اون افراد، اگر مهارت هاتونم مساوی باشه یا حتی از اونا بهتر باشید، باز هم سرمایه است. اونایی که با ترید ماشین میخرن، اون لاچری بازی ها رو در میارن، برید بالانس حسابشون رو ببینید، نشون نمیدن. تریدری بالانس واقعی حسابش رو به شما نشون نمیده که نتونید بفهمید چقدر سرمایه داره و چقدر درآمدشه. شما سود میکنید 5% حسابتون رو رشد میدید. 5% رشد حساب شما میشه پول یه پیتزا و اون طرف 5% حسابش رو رشد میده یه بنز میخره. بعد میدونی چه اتفاقی میفته؟ میاد میگه خاک تو سرت، تو چقدر بی‌عرضه هستی، مش تقصیر توه، اگر دوره منو خریده بودی تو هم میتونستی با یه دونه سودت بنز بخری. تبلیغات اینستاگرامی این شکلیه دیگه. نمیاد بگه من با چه عددی با یه معامله بنز خریدم، در صورتی که ممکنه اصلا عمل کرده شما خیلی بهتر باشه. ممکنه اصلا شما 10% حساب رشد داده باشید، ولی اون شخص چون سرمایش بیشتره با همون عمل کرده شما، شاید هم ضعیفتر از شما، ماشین خریده، خونه خریده، طلا خریده و اونو میکنه تو چشم شما، میزنه تو سر شما، غرور شما رو خورد میکنه و میندازه گردن شما که شما مقصرید. هر دوی شما در یک سطح هستین، اما اونا از پول و سرمایه دارن سوء استفاده میکنن و میزنن تو سر تازه واردها تا بتونن اون بحث بیزینسی خودشونو ببرن جلو. اینجوریه که شما یا شخص دیگه داخل اینستاگرام دارید ویدیوها رو یکی یکی رد میکنید، یهو میبینید که وای یه نفر داخل یه روز مثلا 500 میلیون تومان سود کرد. بعد با خودت میگی که من چرا دارم کار میکنم، چرا کارمندم، چرا درس خوندم، چرا فلان کردم. خب اینو ول کنم برم تریدر بشم 6 ماه نه 1 سال، بعد 1 سال میام اینجوری سود میکنم. آیا تو اصلا اون سرمایه کار رو داری؟ 500 میلیون تومان فکر کنم الان میشه $10,000. با $10,000 میخوای $10,000 در بیاری؟ یعنی 100% رشد حساب تو چند وقت؟ چجوری میخوای این عدد رو بزنی؟ شما اگر بدونید داستان چیه، از مسیر درست خارج نمیشید. اگر اینا رو بدونید دیگه با حساب کوچیک تارگت نمیدونم خونه و ماشین و اینا نمیزنید. اصلا فکرشو از سرتون میارید بیرون، چون ایناست که حسابا رو خراب میکنه، ایناست که افسردگی میاره، ایناست که شما رو از مسیر خارج میکنه. شما حسابتون هر عددی که هست باید به اندازه ظرفیت اون عدد سود بگیرید. فقط ما با درصد کار داریم.
5%، 10%، 20% رو اکانت خودمون. اکانت $100 رو با $1000 مقایسه نکن. $1000 رو با $10,000، $20,000 مقایسه نکن. نه یا بگو من کل داراییم 50 میلیون تومنه، میخوام با 50 میلیون تومن ماهی 20 میلیون تومن کار کنم. شاید هم بتونی ها، ولی اصولی نیست. فشار بیش از حد. حداقل تجربه 3 ساله من میگه که بازار اینقدر گل و بلبل و خوشگل نیست که هر ماه بهت سود بده و تو هم شرایطت جوری نیست که هر ماه کیفیتت رو 100 باشه. اگر تصمیم گرفتی که همون سرمایه کوچیکه رو مثل یه سرمایه بزرگ باش رفتار کنی و بیش از ظرفیت سود بگیری، این دقیقاً شروع باخت دادنته. دقیقاً شروع کردی به باخت دادن. شاید الان متوجهش نشی، اولش بهت حال بده ها، ولی باخت میدی، بعدم باخت میدی. این شروع تو گل فرو رفتنه. این حقیقتیه که همین الان از من باید قبول کنی. اگر قبول نکردی قطعاً تجربهش میکنی و بعداً به حرفم میرسی. اما اتفاقی که میفته هم پولتو از دست میدی، هم زمانو از دست میدی. تریدری که سرمایه نداشته باشه، حتی اگر سودده باشه، زمان خیلی خیلی زیادی میخواد تا به اون زندگی برسه که شما تو ذهنتون دارید. پس سرمایه بخش مهمی از کار ماست. خودت رو به خاطر بیپولی سرزنش نکن عزیز من. حتی اگر پول زیادی نداری، فعلا تمرکزتو بذار فقط رو همون عددی که دستته، همون عدد کوچیکه رو $100، $50، $200، هر چیزی که هست. تمرکز بذار رو همون اصولی رشد بده. اصل داستانو یاد بگیر و سودتو نگه دار، حفظش کن، از دستش نده. قانون سود مرکب رو اگر اصولی اجرا کنی، خوب گوش بده، قانون سود مرکب رو اگر اصولی اجرا کنی، بعد 3 الی 5 سال میتونی به عددهای خوب و بزرگ برسی اگر خوب اجرا کنی. ولی مشکل اونجاست، اجرا کردن سود مرکب خیلی خیلی سخته و خیلی باید از نظر روانی و تکنیکالی قوی باشی، چون یه جاهایی گیر میکنی. یکم که حساب میره بالاتر ذهنت قفل میکنه. ما چرخه ضرر داریم داخل بازار. وقتی میفتی تو اون چرخه ضرره، کشیدن خودت بیرون از اون چرخه ضرر خیلی مهمه و اینو اگر نتونی اجرا کنی سود مرکب تو خراب میکنه. شاید برات سوال باشه خب من سرمایه ندارم، اگر بتونم از خانواده هر چیز دیگه بگیرم قرض کنم آیا کمکی به من میکنه؟ قطعاً بهت کمک میکنه، اما زمانی باید افزایش سرمایه بدی که اول از سوددهی مستمر خودت اطمینان داشته باشی. صادقانه خودتو گول نزن. آیا واقعا به سود مستمر رسیدی؟ KPIت رو برو بررسی کن. جدول KPI ببین 6 ماه گذشته چی کاره بودی؟ 1 سال گذشته چی کاره بودی؟ آیا به سوددهی مستمر رسیدی؟ و مهمتر از اون، به اندازه ظرفیتت باید افزایش سرمایه بدی. شاید کل داراییت $100 ولی یک پدر پولدار، مادر پولدار، خواهر برادرت شرایطشون خیلی خوبن، مثلا ممکنه بگن من الان $50,000 میتونم بهت بدم، از $100 یهو بخوای بری $50,000. این اشتباه. باید به صورت پله‌ای افزایش سرمایه بدی. نمیتونی یهو از عدد کوچیک بپری رو عدد بزرگ. درسته همه چیز یکیه، تکنیکالی مدیریت سرمایه یکیه، ولی ذهن هنوز آماده نیست. تا دیروز سود و ضررت $5، $50، $10، $20 بوده، حالا میشه $500، $2,000، $3,000. شاید به صورت تئوری بگی اوکی من آمادم،
ولی کافیه 2-3 تا ضرر پشت سر هم بدی. چنان شوک عصبی بهت وارد میشه که اصلا دست و پاتو گم میکنی و همین موضوع باعث خراب کردن حساب میشه. بعد میفتی تو چرخه جبران ضرر. این چرخه جبران ضرر اصلا خیلی ها رو صفر کرده. باعث میشه پلن معاملاتی تو دستکاری کنی، استراتژی رو خراب کنی و اعتماد به نفست بیاد پایین. این پایین اومدن اعتماد به نفس، این نابودی تریدری که اعتماد به نفس نداشته باشه جاش تو بازار نیست و از مارکت حذف میشه. دلیل نمیشه چون روی حساب $100 یا $1000 ترید میکردی و همه چیز اوکی بوده یهو بری روی حساب 20000 تایی و باز همون عمل کرد خفن و خوبه رو داشته باشی. این دلیل نمیشه. اول باید ذهنت بپذیره که من الان سود کردم یا ضرر کردم عددش 10 برابر یا 20 برابر عددیه که قبلا سود و ضرر میکردم. ممکنه بگی نه بابا من دیگه دارم خودم رو کنترل میکنم، نمیترسم، طمع نمیکنم. ولی فقط کافیه 3 تا استاپ پشت سر هم بخوری. فکر کن داشتی سود و ضررهای $20 و $50 رو تحمل میکردی. فکر کن 3 تا استاپ $1000 پشت سر هم بخوری، $3000 پشت سر هم بخوری. $20 کجا، $3000 کجا؟ همون لحظه میزنی تو ماشین حساب میکنی ببینی به تومن چقدر ضرر کردی. آخ اون موقع است که لب پرتگاهی. یاد پیام یکی از شما افتادم، البته چند ماه پیش، که 2 تا ماشین رو تو این راه از دست داده بود. 2 تا ماشین رو تو این راه از دست داد. اون لحظه است که افتادی داخل چرخه ضرر با حساب بزرگ، میگی خدایا من اشتباه کردم. من فقط یه دونه ریوارد 1 میگیرم و میرم، ولی همونم نمیگیری. شروع میکنی به خودت شک کردن. این استراتژی به درد نمیخوره، این سبک به درد نمیخوره، ای کاش دوره فلانی رو گرفتم. تو مگه حسابتو رشد ندادی؟ مگه با اون $100 کار نمیکردی؟ استراتژی که همونه، مدیریت سرمایه همون، چی شد پس؟ چرا به خودت شک کردی؟ اون ذهنت آماده این عدد نبوده. مشکل اون سرمایه‌ایه که دستته، جنبشو نداشتی. ما تریدرها یه تکاملی باید داشته باشیم، یه دوره‌ای رو باید بگذرونیم تا به اون تکامله برسیم. خورد باید بالانسمون رو ببریم بالا و ذهنمون رو براش آماده کنیم. کسی که روز اول میره باشگاه و تا حالا ورزش نکرده، دمبل 2 کیلویی و 5 کیلویی میدن دستش. نمیگن بیا برو الان 100 کیلو پرس بزن. تواناییشو نداره. شما هم توانایی ذهنی اینو ندارید اول کار همچین حسابای بزرگی بدن بهتون. حتی اگر توانایی مالیش رو داشته باشید. حالا فکر کنید ندارید، دیگه بدتر. کسی که تازه فارغ التحصیل شده و هیچ تجربه‌ای نداره رو کسی نمیاد 0 تا 101 یک پروژه سنگین رو بهش بده. چجوری داخل ترید انتظار دارید این اتفاق بیفته؟ هر جایی که بخوای میانبر بری داخل ترید چند پله از هدف دورتر میشی. اصلا عجله جواب نمیده. زمان لازم داری. باید بپذیری. همون زندگی لاکچریه شدنیه که داری میبینی. همین که 10 سال ترید کنی و هیچی نشی. من از دوستای خودم هستن که 5 ساله، یعنی من 3 سال تو بازارم، طرف 5 سال تو بازاره ولی هنوز به سود مستمر نرسیده. هنوز درجا میزنه، هنوز داره پول از دست میده. 5 سال. اینجا شمایید که تصمیم میگیرید کدوم مسیر رو برید. آیا مثل من باشید سریع نتیجه بگیرید و به اون موفقیت برسید، یا اینکه مثل اون دوست عزیز 5 سال، 6 سال، 7 سال درجا بزنید یا کلی پول از دست بدید. هم زمانش از دست داده هم پولش. اگر این حقیقت رو قبول کردی که یه قسمت کار مهارت و تجربه خودته و یه قسمت کار سرمایه باید دستت باشه،
و قبل از این که این افزایش سرمایه رو داشته باشی باید ظرف ذهنیت بزرگ باشه، میتونی به نظرم به جاهای خوبی برسی، چون اصول کارو فهمیدی. این مسائل رو جایی بهت نمیگن ها، چون اینجا اصلا داستان پکیج فروش و اینجور داستانا نیست. یه کانالیه که من تجربیات خودم رو تا موقعی که زنده هستم براتون میذارم، چیزای جدیدی قطعا دوباره یاد میگیرم، تو بازار تجربه میکنم، چون بازار هر روز آپدیت میشه. به عنوان یه معامله‌گر هر روز تجربیات جدیدی بهم اضافه میشه و اینا رو با شما شیر میکنم. منی که چند تا پیرن بیشتر از شما پاره کردم و چند قدم از شما جلوترم. پس از اینا استفاده کنید. باید شخصیت و ذهنتون رشد کنه. اگر الان شرایط مالی خوبی نداری، باید تو خودت ببینی که داری معامله میکنی که چند هزار دلار سود یا ضرر داره. آیا میتونی همچین چیزی رو تو خودت ببینی؟ یه مثال برات میزنم. من یه دوستی داشتم، آرزوی این آدم این بود که ماشین 405 بخره. آرزوش، اصلا بهش میگفتی ماشین دیگه نمیدید. ظرف ذهنیش در حد یه 405 بود. ولی خود من اصلا بنز و بی ام و عادی ترین چیزی بود که همیشه فکرشو میکرد. اصلا بعدش دیگه اینا رو کلا گذاشتم کنار. هر چقدر میخواستیم بهش بگیم که اوکی این چیزی که تو میخوای اینقدر بهترش هم هست، نمیتونست بپذیره. الان هم همینه. آیا تو خودت میبینی که به عنوان یک تریدر روزی 5000 دلار کار کنی، 10,000 دلار کار کنی؟ تو خودت میبینی؟ یک شبه قرار نیست اتفاق بیفته و باید روی ذهنیتت کار کنی و پله به پله که میری بالا این عددهای بزرگو لمسشون میکنی. اصلا چیز عجیبی نیست داخل این شغل. به خدا خیلی ها حساب 50,000 دلار به بالا بهشون بدی دست و پاشون یخ میکنه، دستشون میلرزه، در صورتی که استیتمنت 6 ماهه و 1 ساله قابل قبولی دارن. مشکل چیه؟ بازار همونه، استراتژی همونه، بحث ذهنیت و ظرفیت اون شخصه. آماده نیست، هنوز آماده این عدد نیست. رشد نکنی، روی خودت کار نکنی، هر چقدر که پول بیاد دستت باز هم میبینی درجا میزنی و همون جایی که بودی هستی. و بمباران اطلاعاتی که یکی از عوامل اصلی سردرگمی و شکست تریدر است که ماشاءالله این روزا خیلی زیاد میبینیم. شما اومدید تریدر بشید، نیومدید پزشکی بخونید. که اون پزشکی که میگه من هر چقدر اطلاعاتم بره بالاتر پزشک بهتری میشم. شما فقط و فقط نیاز به یک استراتژی درست حسابی، مدیریت سرمایه و KPI دارید تا یک عمر ترید کنید. شما سختی کارتون اوایل کاره که هنوز استراتژی نساختید، به سوددهی مستمر نرسیدین. شما تا راهو پیدا کردین، اون استراتژی خوبه رو پیدا کردین که برای شما خوبه و جواب مثبت داده، باید همونو بگیرید و ادامه بدید. سبکای جدید و فوت کوزه‌گری و فلان و فلان رو بریز دور، چون هدف پول در آوردنه و تو راهشو الان پیدا کردی. حتی اگر کل دنیا بهت بگن این سبک اشتباهه، یه سبک، یه استراتژی و 10 تا استاد به 10 تا شکل متفاوت آموزش دادن و تو میخوای بری همه اینا رو ببینی. خب معلومه که گمراه میشی و نتیجه نمیگیری. این همون بمباران اطلاعاتیه. 10 تا سبک رو یاد گرفتی، چارت تو که باز میکنی نمیدونی الان کدومو استفاده کنی. استاد فلانی اینجا اینو گفته، اون یکی اینو گفته، کدومو میخوای استفاده کنی؟ دیدی اینا که میخوان یه درخت رو قطع کنن چی کار میکنن؟ یه نقطه رو مشخص میکنن، با تبر ضربه میزنن فقط رو اون یه نقطه. ضربه میزنن اینقدر به اون نقطه ضربه میزنن تا درخت رو بندازن. حالا فکر کن بخوان به جای اون یک نقطه به نقاط مختلف بزن، طبیعتاً اون نتیجه رو نمیگیرن. شما هم به عنوان یک تریدر باید همین مسیر رو ادامه بدید. داخل یک سبک، یک چیز متخصص بشید، زمان بذارید، تسلط پیدا کنید. وقتی که داخل اون یک چیز متخصص شدید، اون کارو به بهترین شکل ممکن انجامش میدید. مثال ورزشیشو بخوام براتون بزنم، من اسم نمیارم،
یکی از مربیهای ایرانی توی 20 سال گذشته برید رزومش رو در بیارید، تکنیک گلزنی و برد تیم این آدم اینه که از گوشه ها توپو سانتر کنه و بازیکنهای قد بلند سر بزنن بره تو گل. 20 سال این کارو کرده و 20 سال هم نتیجه گرفته و باز هم داره نتیجه میگیره. حالا خیلی هم میگن اشتباه، ولی این آدم داره نتیجه میگیره. چه اهمیتی داره؟ یک روش رو باید پیدا کنی. به قول معروف یه مثال هست، میگن یه سوراخ رو پیدا کن، همونجا بزن. اینجوریه که شما میتونید نتیجه بگیرید. من یکی از دوستام هست فقط با مکدی کار میکنه، 2 تا حمایت مقاومت میکشه و فقط مکدی، به هیچ چیز دیگه ای کار نداره و با همون هم داره پول در میاره. نه من نه هیچ شخص دیگه هم نمیتونیم بهش ایراد بگیریم، چون تونسته با همون تکنیک پولش از بازار بگیره. تموم شد و رفت. شما هم باید راه خودتون رو پیدا کنید. هر چیزی بهتون سود داد همون ادامه بدید، حتی اگر کل دنیا بگن غلطه. درست و غلطی اینجا وجود نداره. وقتی که شما تونستید به سوددهی برسید، به سود مستمر برسید، به درآمد برسید.